در دکانداری تکه پس من فکر کنم قیمت هزینه 10% بالا بردم و پس فردا قیمت هزینه 10% پایین آوردم. آیا هر دو شکلی است؟ نه، هر دو شکلی نیست. بیاین این را از نگاه ریاضی ببینیم. افزایش کاهش قیمت‌های یک جنس ولو که عین اندازه باشه باز هم مساوی نیست. 100 روپیه فکر کنین مارکر شما میفروشین، افزایش قیمت دادین 10%، 10% 100 روپیه میشه 110 روپیه. اما فردایش این 10% تخفیف میارین، بالایش از 110 روپیه 10%ش تخفیفش میشه 99 روپیه. 110 شد، 99 شد. پس این معنای از این میده که وقتی یک جنس قیمت اصلیش 100 روپیه باشه، شما 1% تخفیف میخواین بیارین، این 1% بسیار کوچک معلوم میشه از نگاه مشتری که 99 روپیه میشه. درست است؟ بجای از این شما میتونین 10% قیمت افزایش بدین و 10% تخفیف نوشته کنین. این 10% اینال از نگاه مشتری بسیار تخفیف رقم بالا است، از او خاطر میتونه بازم شما در این حساب میین. اما از نگاه تخفیف، رقم تخفیف این 10% بالا است. میتونین که از اینجا شما فروشتان افزایش بدین.